اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز شنبه. وزارت صحت عامه میگوید در منطقه کود برق ولایت بلخ یک شفاخانه 50 بستر مجهز با وسایل مدرن و مجهز به هزینه 65 میلیون افغانی افتتاح شد. 530 تن پلیس از مرکز آموزشی و تعلیمی پلیس اسلامی و ملی زون جنوب غرب فارغ شدند. الحاج مولا عبدالغنی برادر اخوند در این مراسم به نیروهای امنیتی گفت که باید خود را خدمتگزار مردم قرار داد و با عشق و اخلاص به مردم رنجیده خود خدمت نماییم و نمایندگی خوب نظام را تمثیل نماییم. در ولسوالی دندیغوری ولایت بغلان یک شهروند به نام اسدالله خالقیار یک پارک تفریحی به ارزش 8 میلیون افغانی با هزینه شخصی خود ساخته است. در ماه جوزای سال 1402 هجری شمسی 257635 متریک تن انتقالات از طریق بنادر تورغوندی، آقینه و حیرتان صورت گرفته است. وزارت دفاع ملی میگوید از قرارگاه دوم سرحدی قلاردوی 201 خالد بن ولید 27 تن مجاهد امروز طی مراسم ویژه از دوره 2 ماهه مسلکی توپچی فارغ شدند. شاروالی کابل میگوید کار ساخت سرک گذر ششم ناحیه 15 آغاز شده است. مسئولین بندر تورخم میگویند ما پس از مذاکره جانب پاکستانی را متقاعد کرده ایم تا کسانی که پاسپورت ندارند و در آن کشور گیر مانده اند با تذکره خود به افغانستان بازگردند. به گفته مسئولین این روند بازگشت کنندگان تا عید ادامه خواهد داشت.